کلاس اون یکی کلاس اون فرستادم برات من ببین صبورتر میخواد چقدر میخواد میرزنی این نهر اومده این که برات فرستادم یا اینجا
بعدش نمیده زنگ میزنه استیل زنگ میزنه آبکاریش استیله داخل آب بده خانم سیسلو اونم کاملتون نداره گفتید که اگه کامل در بیاره آره دیوار وجه بکی
4 تا هم بالا 50 بره سر جا 50 کجا میشه؟ بله.
400 مدر ما تو خسیر روی مال باید خوبه؟ توری بیا توری چی گفتم؟ ما گفتم اگر میدونی چیه من گفتم بیا بره خراب شدم میروها روان برگشتن به اون فقط همین داره اون بده منه ماشین بگی بریم